امشب در 24 رئیس شورای امنیت داخلی اسرائیل گفته از ساعت‌ها قبل از شروع حمله حماس نشانه‌هایی دریافت کرده بودند. زاخی هنگوی گفته اگر حزب الله وارد جنگ بشه نتیجه نابودی لبنان خواهد بود. وزیر خارجه جمهوری اسلامی اسرائیل رو تهدید کرده که دست گروه‌های به گفته او مقاومت برای شلیک بر روی ماش است. و تجمع هزاران نفر در لندن در برابر ساختمان BBC امشب بررسی چالش‌های خبررسانی درست و دقیق در نزاع‌های پیچیده و شرایط جنگی. از اورشلیم این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما از اورشلیم. زاخی هنگوی رئیس شورای امنیت داخلی اسرائیل گفته نیروهای امنیتی این کشور از ساعت‌ها قبل از شروع حمله حماس نشانه‌هایی درباره این تهاجم دریافت کرده بودند، اما ارتش و سرویس امنیت داخلی بر این باور بودند که این خطر به اندازه‌ای که آسیب زننده باشه به ما نزدیک نیست. او در بخش دیگری از سخنانش گفته اونها بر این باور اشتباه بودند که حماس ضعیف شده. او اذعان کرده که دولت اسرائیل به رسالتش عمل نکرده. به گفته آقای هنگوی این گمان که حماس از عملیات نگهبان دیوارها درس گرفته فریبی بیش نبوده. اون شب حدود 2 ساعت و نیم قبل از حمله نشانه‌های اطلاعاتی وجود داشت که باعث شد رئیس سرویس امنیت اسرائیل ساعت 4 صبح به مقر فراخوانده بشه. بعد از اون با پرسنل ارتش گفتگو شد. هم سرویس امنیت و هم ارتش بر اساس شواهدی که در اختیار داشتن ارزیابی کردند که این موضوع به اون اندازه سنگین نیست که بعداً متحملش شدیم. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. بابک، به گمانم حرفای آقای هنگوی بسیار مهم هست، چون این نگرانی‌ها در مورد نواقص امنیتی که وجود داشت رو الان یکی از عالی‌ترین مقامات این کشور داره تایید میکنه. فرداد، من چندین بار در روزهای گذشته گفتم که باید به سخنانی که هر روزه تقریباً از سوی افراد مختلف چه در اسرائیل و چه در خارج از اسرائیل بیرون میاد خوب گوش بدیم. همه اینها بار عملی بسیار بزرگی را چه همکنون و چه در آینده خواهند داشت. همچنین صحبت‌های بسیار مهمی که آقای نگبی امروز بیان کرد. او اعلام کرد که اسرائیل 2 ساعت پیش از حمله با آنکه نگفت که گزارش یا خبر از واژه نشانه استفاده کرد، یعنی نشانه هایی از اینکه این حمله ممکنه انجام بشه داشته و اما کسی عملی در این رابطه انجام نداده. او در ابتدای سخنش مستقیما گفت اشتباه کردیم. او گفتش که کشور اسرائیل در محافظت از شهروندانش خوب عمل نکرده و بدون شک همه این سخنان در آینده بار عملی برای دولت اسرائیل خواهد داشت. آنچه که در سخنان آقای نگبی بسیار مهم تلقی شد، او گفتش که او اسرائیل نمیخواد که جبهه دیگر یعنی جبهه دومی در مقابل حزب الله در حال حاضر بگشاید، اما اگر حزب الله او را مجبور به این عمل بکند بدون شک لبنان ویران خواهد شد. او از واژه لبنان استفاده کرد و نه از واژه حزب الله برای اینکه هشداری به دولت لبنان بدهد که در صورت بروز جنگ فقط حزب الله لبنان هدف نخواهد بود و در حقیقت لبنان وارد جنگ خواهد شد. در عین حال هنوز امروز هم حملات موشکی چه از شمال اسرائیل و چه در جنوب اسرائیل ادامه داشت. دقایقی پیش در اینجا در تل‌آویو هم صدای آژیر به صدا در اومد. من 2 موشک گنبد آهنی را که به سوی راکت ها پرتاب شده بود صداش را شنیدم. ما به اتاقهای امنی که در این خانه‌ای که در بالکن آن هستم رفتیم. اتاق امن جایی هستش که در همه خانه ها در اسرائیل وجود داره. در ابتدا که خانه را میسازند مجبور هستند که این اتاقهایی را که در حقیقت پناه
پناهگاهی و ضد حملات هوایی و ضد حملات شیمیایی هست در اینجا بسازن و ماسکای شیمیایی هم در اونجا قرار داره و در اونجا بودیم. در عین حال چند خبر را فهرستوار آپدیت بکنم و به روز رسانی بکنم. حماس هنوز حاضر نیست پس از اینکه 24 ساعت التیماتوم اسرائیل تمام شد بیمارستان‌ها را خالی بکنه. بیمارستان‌ها خالی نشدن. باید دید که اسرائیل در حملات بعدی خودش چگونه رفتار خواهد کرد. در ارتش اسرائیل 2 خیابان اصلی در شمال غزه را 2 خیابان امن اعلام کرده و شهروندان می توانند که از این 2 خیابان امن به جنوب غزه راهپیمایی بکنن، با ماشین برن و خودشون را در امن نگه دارن. در کنار اون کشته های فلسطینیان فرداد به 2400 تن رسیده و نزدیک به 10,000 تن در غزه زخمی هستند. بسیاری از افسران ارتش اسرائیل که با اونها من صحبت می‌کردم میگویند که در عمر خودشون همچین حملات هوایی سهمگینی را به یاد ندارن و اون آن چیزی نیست که در حملات گذشته نیروی هوایی اسرائیل انجام داده و سناریوی دیگری هستش در این رابطه. در رابطه با شهروندان خارجی امروز هواپیماهای ارتش اسرائیل بسیاری از شهروندان خارجی که در اسرائیل به سر می‌بردند، همچنین بسیاری از دیپلمات‌های خارجی که نگران جان خودشون هستن را از اسرائیل خارج کردن. ایالات متحده هم گفته که گروهی از دیپلمات‌هایی که کارهای حساسی در اسرائیل ندارند را فرا خوانده که به ایالات متحده بازگردند. فرداد آغاز جنگ بدون شک در چند روز آینده شروع خواهد شد و اون ورود نظامی ارتش اسرائیل به خاک غزه خواهد بود، چیزی که در اون برو برگردی وجود نداره. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. درگیری‌های خونین میان حماس و اسرائیل برای 8مین روز پیاپی ادامه داره. ارتش اسرائیل گفته در حال آماده‌سازی مقدمات برای انجام حملات گسترده زمینی در نوار غزه است. اسرائیل گفته علی الغازی یکی از فرماندهان یگان کاماندویی حماس رو در حمله پهپادی کشته. ارتش اسرائیل همینطور اعلام کرده که مراد ابو مراد فرمانده نیروی هوایی گروه حماس هم در حملات دیشب به نوار غزه کشته شده. حماس هم اعلام کرده که در حملات هوایی اسرائیل به نوار غزه 9 تن دیگر از افرادی که در اسارت این گروه مسلح هستند کشته شدند. حماس گفته 4 نفر از این اسرای کشته شده غیر اسرائیلی بودند. آخرین آمار اعلام شده از کشته شدگان اسرائیلی 1400 نفره. وزارت بهداشت فلسطین هم گفته شمار کشته شدگان ساکن مناطق غزه به بیش از 2200 نفر رسیده. از این تعداد 724 نفر کودک و 458 نفرشون زن بودند. نزدیک به 9000 فلسطینی هم زخمی شدند. اسرائیل گفته شامگاه جمعه ارتش کشور در بخشایی از شمال غزه تعدادی از اجساد اسرائیلی‌های کشته شده رو پیدا کردند که پیش از این از سوی حماس به اسارت گرفته شده بودند. مقامات بهداشت و سلامت غزه میگن منابع بیمارستانی در اونجا رو به پایانه. تا به حال 28 نفر از کادر پزشکی از جمله شماری از اعضای کادر پزشکی بیمارستان شفا کشته شدند. 2 بیمارستان به علت تخریب عملاً تعطیل شده و 15 مرکز پزشکی دیگه از جمله بیمارستان صحرایی اردن در این منطقه آسیب‌های جدی دیدند. همزمان با انتشار گزارش‌های مبنی بر اینکه کادر درمان حاضر به ترک محل کارشون نشدن، اسرائیل مهلت داده شده به هلال احمر فلسطین برای تخلیه شماری از بیمارستان‌ها در شهر غزه رو برای ساعتی تمدید کرده. همکارم اشکان صفایی اینجا در اورشلیم به ما پیوسته. از تازه ترین ها شروع بکنیم. اول از نوار غزه الان وضعیت اونجا چطور هست با توجه به اینکه 24 ساعت فرصت داشتن که این نزدیک 1 میلیون نفر برن به جنوب؟ 24 ساعت البته صبح امروز تمام میشد، اما دوباره امروز صبح ارتش اسرائیل این فرصت رو تمدید کرد. از ساعت 10 صبح به وقت محلی تا 4 بعد از ظهر فرصت داد به ساکنان شمال نوار غزه که منطقه رو ترک کنن، به
سمت جنوب برن و همچنین به دو بیمارستانی که در شمال نوار غزه هستن فرصت داد. تا ساعت 4 باز این اتفاق نیفتاده بود. باز اسرائیل 1 ساعت دیگه تمدید کرد. گفته میشه که صدها هزار نفر، دست کم این چیزی هست که اسرائیل میگه، تا الان این خواسته، این دستوری فرمان اسرائیل رو اجرا کردن و منطقه رو ترک کردن و به سمت جنوب رفتن. این در حالی هست که حماس حالا چه به صورت درخواست و چه به صورت در واقع شاید حتی عملی سعی میکنه که جلوی رفتن فلسطینی ها از شمال نوار غزه به جنوب رو بگیره. خالد مشعل در واقع در یکی از آخرین صحبت‌هایی که داشته دوباره به شهروندان غزه، اونهایی که در شمال نوار غزه زندگی میکنن، ازشون خواسته که به سمت جنوب نرن، در خانه‌های خودشون بمونن. این در حالی است که ارتش اسرائیل امروز در واقع حتی در مصاحبه‌ای سخنگوی ارتش اسرائیل با تلویزیون الجزیره در واقع دوباره این درخواست رو تکرار کرد. به ساکنان شمال نوار غزه گفت که او در واقع گفت به حرف حماس گوش نکنید. گفت رهبران حماس فکر خودشون رو کردن و در پناهگاه‌های زیرزمینیشون هستن و شما به عنوان در واقع یک سپر انسانی خواهید بود برای ساکنان حماس. گفت اگر خانواده خودتون، زن و بچه‌تون رو دوست دارید از اینجا جمع کنید و برید. باید گفت که در واقع فقط حماس نیست که این رو میگه، هستن برخی دیگر از هواداران فلسطینی‌ها در کشورهای دیگر عربی هم که در واقع میگن که این افراد نباید منطقه رو ترک بکنن، نباید به جنوب برن. حالا امروز که ما از صبح در جنوب بودیم، باید گفت که برعکس روزهای گذشته کمتر صدای خمپاره باران اسرائیل رو میشنیدیم، اما احتمالاً شاید در ساعات آینده و شاید تا فردا حمله زمینی اسرائیل به نوار غزه آغاز بشه. چقدر در مناطق جنوبی رو که رصد می‌کردی این آمادگی به نظر وجود داره برای یورش زمینی؟ آمادگی بسیار زیاد هست. یعنی در واقع در تمام طول این روزهایی که ما به جنوب اسرائیل می‌رفتیم اومدیم، میشه گفت که شمار نیروهایی که در اونجا هستند، شمار تانک‌هایی که در اونجا هستند افزایش پیدا می‌کرد و امروز بیشتر از تمام روزهای قبل بود. ارتش اسرائیل هم خودش در واقع در بیانیه‌ای که چند ساعت پیش 2-3 ساعت پیش منتشر کرد گفت ما در حال انجام آمادگی‌های نهایی هستیم برای حمله گسترده‌ای به غزه که زمینی، دریایی و هوایی همزمان خواهد بود. کار ساده‌ای نیست، برای اینکه اسرائیلی‌ها سال‌هاست اقدام این چنینی زمینی نداشتن. درست، اگر اشتباه نکنم آخرین اقدام زمینی گسترده‌ای که در نوار غزه شد 9 سال پیش بود که در واقع اسرائیل به صورت گسترده وارد نوار غزه شد. جنگی که نزدیک به 2 ماه هم به درازا کشید. احتمالاً این یکی خیلی گسترده‌تر از اون قبلی هم خواهد بود. به نظر میاد که گسترده‌تر خواهد بود، مخصوصاً که جبهه‌ای هم ممکن هست که در شمال باز بشه. حداقل این چیزی هست که حزب الله، تهدیدی هست که حزب الله کرده و گفته که یکی از خطوط قرمزش، البته نگفته خطوط قرمزش دقیقاً این هست، اما در واقع کارشناسان گفتن اون خطوط قرمزی که حزب الله گفته که اگر ازشون عبور کنه اسرائیل، اونها هم وارد جنگ خواهند شد. هرچند که تا الان هم در واقع یک سری درگیری‌های به ویژه امروز بوده در شمال اسرائیل. اگر یکی از خطوط قرمز این هست که بخواد اسرائیل در واقع وارد نوار غزه بشه و بخواد اون کاری رو که در واقع رهبران اسرائیل در روزهای گذشته گفتن انجام بده که ساقط کردن کامل در واقع دولت حماس در اونجا هست. اشکان صفایی همکارم اینجا در اورشلیم، ممنونم از تو. وزیر خارجه چین در گفتگوی تلفنی با آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا ابراز نگرانی کرده که تشدید درگیری‌ها میان حماس و اسرائیل با این خطر مواجهه که از کنترل خارج بشه. وانگ یی همچنان خواستار برگزاری سریع کنفرانس صلح شده و گفته کشورش اقداماتی رو که در راستای قوانین بین‌المللی نقض میکنه. واسیلی نبنزیا نماینده دائم روسیه در سازمان ملل هم خواستار برقراری آتشبس فوری میان اسرائیل و گروه شبه نظامی حماس شده. او از شورای امنیت سازمان ملل خواسته تا برای از سرگیری مذاکرات صلح و پایان درگیری‌ها اقدامات فوری انجام بده. اقدامات اسرائیل برای مجازات جمعی شهروندان غزه و همچنین درخواست این کشور برای تخلیه بیش از 1 میلیون غیر نظامی طی 24 ساعت و جمع شدن آنها در یک گتوی واقعی در جنوب غزه غیر قابل قبول است. این اقدام می تواند منجر به عواقب فاجعه بار برگشت ناپذیری در سطح منطقه و جهان شود.
نماینده دائم روسیه در سازمان ملل متحد آمریکا رو مسئول به بنبست رسیدن تلاش‌های گروه چهارجانبه درباره خاورمیانه متشکل از سازمان ملل متحد، ایالات متحده، اتحادیه اروپا و روسیه و همینطور به گفته او جنگ قریب الوقوع در خاورمیانه خوند. Let me be clear, the responsibility for the looming war in the Middle East. اجازه دهید روشن کنم که مسئولیت جنگ پیش رو در خاورمیانه تا حد زیادی بر عهده ایالات متحده آمریکاست. این واشنگتن است که به طور بی‌پروا و خودخواهانه این مسیر گروه چهارجانبه میانجیگران بین‌المللی درباره خاورمیانه را با تلاش خود برای انحصاری کردن روند صلح و محدود کردن آن به تحمیل یک صلح اقتصادی میان اسرائیل و عرب، آن هم بدون حل بنیادین مسئله فلسطین، مسدود کرد. ما به طور مداوم درباره این مسئله هشدار داده و گفته بودیم که این مشکلات بار دیگر باز خواهند گشت. از طرفی حسین امیرعبداللهیان وزیر امور خارجه ایران که به لبنان رفته تهدید کرد دست سازمان‌های شبه نظامی مخالف اسرائیل به گفته او روی ماشه قرار داره. امیرعبداللهیان گفته پاسخی که به اسرائیل داده خواهد شد پشیمان کننده و تغییر دهنده نقشه کنونیه و همینطور گفته در صورت تعلل جامعه جهانی در جلوگیری از حمله اسرائیل نیروهای به تعبیر او مقاومت در زمان مناسب پاسخ خواهند داد. مقاومت در سایر جبهه‌ها همه سناریوهای ممکن رو در مقابل خود به صورت آماده قرار داده. اعلام ساعت صفر برای هر گونه اقدامی در صورت تداوم جنایات در اختیار مقاومت است. در صورت توقف جنایات جنگی و توافق طرفین برای نوع آتش بس، باز این مقاومت هست که شروط خود رو تعیین و اعلام خواهد کرد. بن سبتی پژوهشگر مسائل ایران و اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای بن سبتی، چطور می‌بینید حرفای امیرعبداللهیان رو، وزیر خارجه ایران رو، که درست اتفاقا همزمان با سفر آنتونی بلینکن به منطقه او هم به لبنان رفته و زبان نسبتاً تندی به نظر داره استفاده می‌کنه، برخلاف حرفایی که در اون روزهای اول رهبر جمهوری اسلامی زد که ما مستقیما دستی نداشتیم؟ با سلام و شب بخیر به شما و بینندگان عزیز. بله، ما می‌بینیم که رژیم جمهوری اسلامی همون رفتار دغل‌کارانه و حقه‌بازانه رو ادامه میده. یک دست میگه ما طرفداری نمی‌کنیم، دست دیگه میگه ما طرفداری می‌کنیم و سخنان تندرویی به کار میبره وزیر خارجه جمهوری اسلامی. ولی اینها واقعا همون بازی دو دوزه‌ای هست که در واقع چند سال پیش هم حتی روزنامه کیهان نوشته بود که ظریف وزیر خارجه اون موقع و سلیمانی دو بال رژیم جمهوری اسلامی و مقاومت هستند، یکی بال نظامی و یکی بال سیاسی، و اینو ما می‌بینیم که الان هم داره انجام میشه و شما خیلی به خوبی نشون دادین الان که موضع روسیه و چین هم چجور هست، چون اینها همه با هم هماهنگ هستن و ما می‌بینیم واقعا جنگ سرد داره دوباره به منطقه و حتی به دنیا برمیگرده. روسیه با اون منافعش، با همدستی با ایران، با رژیم ایران در مقابل اوکراین، چین همینطور در مقابل آمریکا و اسرائیل در کنار آمریکا، اینها همه به صف میشن و این باعث میشه که مسائل تشدید و تشدیدتر میشه. بالاخره رژیم جمهوری اسلامی حماس رو به کار میندازه و ادامه میده و نمیخواد که اون توقف کنه تا وقتی که واقعا اسرائیل در مثلا خدای نکرده در باطلاقی در غزه فرو بره و اونجا مثلا بعد از مانور زمینی یا حمله زمینی در اونجا گیر بکنه و این خیلی خیلی بیشتر به نفع رژیم جمهوری اسلامی میشه و برای اونها اصلا مهم نیست که این جنگ تموم بشه و حتی مردم غزه مثلا صدمه نخورن. کاملا معلومه آقای عبداللهیان که از سپاه اومده، ریشش بسیار معلومه چرا این حرف رو میزنه. آقای سبتی، با فرض اینکه اونطوری که گفته میشه ارتش اسرائیل وارد خاک غزه بشه و ریشه کم بکنه حکومت حماس رو از این منطقه، بالاخره یک تشکیلاتی هستش که جمهوری اسلامی هزینه سیاسی، نظامی و مالی زیادی روش کرده. یکی از اعضای به قول خود مقامات جمهوری اسلامی محور مقاومت هست. چقدر فکر میکنید که اگر چنین اتفاقی بیفته در واکنش جمهوری اسلامی چاره‌ای نخواهد داشت جز اینکه از یکی دیگر از گروه‌های نیابتیش یعنی حزب الله در لبنان بخواد که اونها هم خودشون رو درگیر کنن؟ در بکارگیری گروه نیابتی دیگه شکی نیست و همین الان
خب در تمام روز و مخصوصا در این ساعت‌های اخیر چند ژنرال بازنشسته اسرائیل نشستن در تلویزیون‌ها و ما همش بین پناهگاه و تلویزیون امروز هستیم و همه در این مسئله‌ای که اگر حماس واقعا بیفته و کنار بره و مطمئن باشید که 100% کنار نمیره، این تفکر هیچ وقت پاک نمیشه، ولی اگر واقعا اون طوری تضعیف بشه که از غزه بیرون رانده بشه یا دیگه نتونه کنترل کار رو دست بگیره، واقعا رژیم جمهوری اسلامی مسلماً یکی از نیروها رو به کار خواهند انداخت، ولی شک دارن که اگر حزب الله رو به کار بندازه و این مسئله مهمی هست برای اسرائیل، چون پرتقویت ترین و مهمترین نیرویی که امروز در مقابل اسرائیل وایساده حزب الله و مثلا مثال میارن که شاید حتی حوثی ها از یمن یا قوایی که در عراق هستن، در سوریه هستن، فاطمیون، زینبیون، اینها همه راههای مختلفی هست که رژیم جمهوری اسلامی به وجود آورده، درست مثل برنامه هسته‌ایش چند راه رو باز میکنه تا یکیش موفق بشه و هزینه مثلا برای حماس پرداخته این اصلا مهم نیست. اونها انقدر در طول 45 سال برای همه این گروه هزینه دادن که حماس در بین اونها گم میشه اصلا. پس ممکنه هنوز رژیم جمهوری اسلامی به سراغ حزب الله نره، بلکه قوای الکتائب، قوایی که در سوریه هستن، حتی حوثی ها از راه دور موشک هایی که دارن میتونن به خوبی استفاده کنن. پس خیلی برگ های دیگه رژیم جمهوری اسلامی داره که بتونه استفاده کنه. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر مسائل ایران و اسرائیل از تل‌آویو. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 در ایران اینترنشنال هستید از جنگ اسرائیل و حماس. تصاویر زنده داریم از باریکه غزه که در تاریکی کامل فرو رفته. همونطور که میدونید ارتش اسرائیل در یک روز و نیم گذشته از ساکنان مناطق شمالی و تا حدودی مرکز این باریکه خواسته تا به جنوب غزه پناه ببرند، چون گمان میره که احتمالاً در ساعت‌های و روزهای پیش رو ارتش اسرائیل از طریق مرز شمالی غزه وارد این منطقه بشه. فشارهایی هم بر روی مصر وجود داره تا در جنوب غزه گذرگاه رفح رو باز بکنه، هرچند مصری‌ها تا اینجا مقاومت کردند و گفتن که خروج گسترده فلسطینی‌ها از نوار غزه فضا رو برای اشغال کامل اون به دست اسرائیل باز میکنه. واکنش‌های بین‌المللی زیادی هم به احتمال ورود زمینی ارتش اسرائیل به خاک غزه وجود داره. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از آسمان غزه که در این لحظه فعلا آرام هست، که نزدیک ساعت 10 شب به وقت محلی هست، ولی آسمان این شهر در 7-8 روز گذشته شاهد بمباران گسترده ارتش اسرائیل بوده. روز شنبه تجمع پرشماری از هواداران فلسطین و مخالفان حمله اسرائیل به غزه در لندن برگزار شد. در این تجمع که در برابر ساختمان بنگاه خبری BBC برگزار شده بود، تجمع کنندگان با در دست داشتن شعارنوشته‌هایی در محکومیت اسرائیل راهپیمایی کردند. بهروز تورانی، روزنامه‌نگار و نویسنده در حوزه رسانه از ردینگ با ماست. آقای تورانی، هیچ موضوع خبری نیستش که پوششش آسان باشه، اما نزاع عرب و اسرائیل یکی از پیچیده ترین هاش هست، به خصوص موقعی که درگیری نظامی هم میشه مثل شرایط فعلی. من کمتر رسانه‌ای رو دیدم که اصلا بتونه به شکلی پوشش بده که همه رو راضی بکنه. هر کاری که شما بکنید بالاخره در ذهن یک گروهی ممکنه این تصور به وجود بیاد که شما سمت دیگری رو دارید میگیرید. چقدر به نظرتون پوشش اخبار این چنینی به خصوص در مورد وضعیت اسرائیل و حماس این روزها دشوار هست؟
سلام بر شما. همطور که خودتون از نزدیک شاهد هستید بسیار دشوار هست. یعنی یک اصولی بر روزنامه نگاری حاکم بوده در دوره مدرن روزنامه نویسی که رعایت اونها الان آسون نیست. یعنی فرض فرمایید مثلا اصل بی‌طرفی بسیار سخت رعایت کردنش در روزهایی مثل این یک هفته اخیر. از یک طرف شما میبینید که خب اتفاقاتی داره میفته، کارهایی داره صورت میگیره که به هیچ عنوان نمیشود که به اون به اصطلاح شما جانبگیری خنثی در برابر اون داشته باشید. همونطور که وزیر دفاع ایالات متحده دیروز موقع بازدید از واشنگتن گفت الان زمانه بی‌طرفی نیست، زمانه خنثی بودن نیست. ببینید الان همین BBC که الان شما نشون دادید، الان چند روزه که روزنامه‌نگاران خیلی ارشدش مثل آقای جان سیمپسون میگویند که زیر فشار سهمگین دست کم 3 وزارتخانه دولت هست که حماس رو تروریست بنامه و به این شکل توصیف بکنه. ولی BBC تا این لحظه که من میدونم مقاومت کردن. منظور BBC جهانی است، BBC فارسی من اطلاعی ندارم. اتفاقی که داره میفته اینه که شکل خبررسانی، گفتمان خبردهی در حال تغییر بوده به شدت از سال 2003 به خصوص که موقعی بود که ائتلاف غرب حمله کرد به عراق برای کنار گذاشتن صدام حسین و بقیه داستانی که میدونید. در اونجا یک تغییر بزرگی اتفاق افتاد که اجازه دادند خبرنگاران جزء واحدهای نظامی بیان بشن و بتونن فعالیت بکنن. نتیجه بسیار بدی برای خبرنگاران داشت. خیلی از خبرنگاران، خیلی که چه عرض کنم تعداد قابل توجهی از خبرنگاران زخمی شدن، کشته شدن. یک خانم خبرنگاری از انگلستان چشمش رو از دست داد، کاوه گلستان از ایران کشته شد، روی مین رفت و خیلی های دیگه با مینهای کنار جاده‌ای کشته شدن. بعد مرحله بعدی که رسانه ها تصمیم گرفتن به اصطلاح شکل خبررسانی از جنگ رو تغییر بدن، در سال 2011 بود، موقعی که داعش و بهار عربی و این داستان ها غالب شد بر جریان خبررسانی در رسانه ها، به خصوص بیشتر منظورم در تلویزیون هاست. تا اون موقع، یعنی تا یک هفته پیش، چیزی که ما شاهد بودیم به اصطلاح یک گفتمانی بود که گفتمانی یک جانبه گرایی بود در این بارها و طبیعی است که وقتی شما درباره داعش صحبت میکنی خیلی راحت میتونی یک جانبه باشی، برای که دیدیم که او چه کرد و خب شکل برخورد رسانه ها با او را هم دیدیم. غیر از رسانه خود داعش که به یک وبسایتی بود، البته مالتی میدیا هم داشت توش، هیچ رسانه دیگری اصلا به خودش اجازه نداد که بخواد از اقدامات داعش دفاع بکنه، برای که قابل دفاع هم با هیچ کدوم از ارزش‌های انسانی نبود. اما در طی یک خب این اقدامات اخیر حماس هم خیلی نزدیکه، یعنی خیلی از تصاویری که شما دارید می‌بینید در اسرائیل، فاجعه‌ای که در روز شنبه اینجا اتفاق افتاد، بسیار یادآور همون قساوت‌هایی هستش که از گروه دولت اسلامی داعش می‌دیدیم. بله، کاملا درست میگید. در روز اول حمله به خصوص اتفاقاتی که افتاد، کارهایی که گروه حماس و نفرات نظامیش انجام دادن در بعضی موارد شاید بدتر از داعش بوده، برای که به کودکان صدمه زدن و تصاویری بوده که عمدتاً در رسانه‌های اجتماعی دیدیم. رسانه‌های بزرگ مثل تلویزیون‌ها خب صلاح ندیدن که این رو پخش بکنن و درست هم نیست که اینها رو پخش بکنن. اتفاقی که میفته اینه که یک تغییر شکل، تغییر گفتمان در رسانه‌ها به وجود میاد.
اون چیزی رو که ما میگیم که تصاویر ناراحت کننده و گرافیک به اصطلاح میگیم هست و در تلویزیون بود، شما نه همه رسانه ها اون رو به حیطه کلام بردن. حالا در تصویر نمیبینیم که با بچه ها چه اتفاقی میفته روی تلویزیون. آنچه که در تلویزیون میبینیم حرف کسانی مثل شماست که اون رو بیان میکنند. منتها در همین بیان کردن این الان ما در همه رسانه ها جز رسانه هایی که من دیدم از اسرائیل و از ایران، در تمام دنیا، من همه دنیا رو که ندیدم ولی آنچه که از انگلستان دیدم، از آمریکا دیدم، از قطر دیدم، از ایران دیدم، جز ایران و اسرائیل همه جا این گفتمان یک جانبه گرایی رو پایان دادن. در اثر این جنگی که در هفته گذشته در جریان بوده و هنوز ادامه داره، یک نوعی از نمیگم بی‌طرفی، یک نوعی از نگاه کردن به استدلال طرف دیگر داره حاکم میشه. منتها چیزی که داره حاکم میشه زیر فشار سهمگین از یک طرف دولت اسرائیل و از یک طرف طرفداران گروه حماس هست. اتفاقی که امروز و دیروز در لندن و در پاریس افتاد، حمله به رسانه ها، در حالی که رسانه ها هم تو خدمت رو عرض کردم لااقل در لندن تمام تلاششون این بوده که صدای فلسطین، نه صدای حماس، صدای فلسطینی ها رو هم بروز بدن. خواسته دولت بریتانیا البته این بوده که با کسانی که گفتمان حماس رو بازتاب میدن مصاحبه نشه. خب این رو رسانه ها گوش نمیدن، همچنان انجام میدن، ولی عمدتاً برگشته تحرک و سیکل خبری به این سمت که صدای فلسطینی ها رو، کسانی که تابلو ندارن که من عضو حماس هستم ولی در فلسطین زندگی میکنن، در غزه زندگی میکنن، شرح حال و مصیبتی رو که بر خانواده هاشون میره بیان میکنن. همونطور دولت اسرائیل هم در رسانه های خودش، در رسانه های دیگر، در رسانه های اینجا و آمریکا همینطور. این نقد چقدر متوجه خود رسانه ها و از جمله خود روزنامه‌نگاران مثل ما میتونه باشه که در شرایطی که یک آرامش نسبی هست معمولا کسی در حالا به جز رسانه‌های خود نزدیک به دنیای عرب خیلی نمیپردازن به بحرانی که در غزه وجود داره، وضعیتی که مردم در اون منطقه دارن. هر دفعه که یک نزاع این چنینی میشه بعد اون موقع در مورد فلسطینی ها صحبت میکنیم و بعد ناخودآگاه این تصور رو ممکنه به وجود بیاره که شاید مواضع حماس داره منعکس میشه. چقدر این اشکال به نظرتون بر ما وارد هستش که در طی سال به خاطر اینکه اونقدر شاید به نظر ارزش خبری نداره نمیپردازیم به بحران اینجا و بعد موقعی که یک فاجعه این چنینی پیش میاد میخوایم هر دو طرف رو پوشش بدیم؟ ببینید در طول سال اون کار شما نیست، کار رسانه تلویزیون نیست. ممکنه مطبوعات دربارش بنویسن، مطبوعات خیلی تخصصی سیاسی. در تلویزیون ها هم در هر شبکه‌ای ممکن است که در عرض سال یکی دو تا فیلم مستند داشته باشه، در اونجا بخواد صحبت بکنه. ولی خبر که کار عمده رسانه های خبری است، اسمش روشه، یعنی باید چیز تازه باشه، باید موضوع امروز باشه. اگر امروز موضوع غزه مطرحه، در خبر هست. 2 ماه پیش و 2 ماه دیگر اگر در خبر نبود طبیعتاً مطرح هم نمیشه. نمیتونیم بگیم آقا چرا شما 24 ساعته درباره مسئله فلسطین صحبت نمی‌کنید. همه صحبت کردن، به هر حال نه به طور روزمره ولی همه رسانه‌ها از اهمیت این قضیه برای لااقل اون منطقه‌ای که درش هستن آگاه هستند و دربارش اطلاع رسانی میکنند. ولی فکر میکنم شما لااقل میتونید تصدیق بکنید که کاری نیست که بشه هر روز تمام 365 روز ما دوباره یادآوری بکنیم که یک جای از خاورمیانه یک مشکلی داره. خب یک جای از قره‌باغ هم یک مشکلی داره، در آمریکای لاتین هم بین بعضی کشورها مشکلاتی هست. ولی کار خبر کار امروزه. ما درباره این ساعت صحبت میکنیم. همین الان اگر اتفاق مهمی بیفته شما من رو قطع خواهید کرد و به اون خبر مهم خواهید پرداخت. این طبیعت کار خبره. ممنونم از شما بهروز تورانی، روزنامه‌نگار و نویسنده در حوزه رسانه از ریدینگ.
اما یک سوی دیگر جنگ حماس و اسرائیل شهروندان دو طرفن که خشونت، آوارگی و گروگانگیری رو تجربه میکنن. جمعی از شهروندان و خانواده هایی که عزیزانشون رو روز شنبه در گروگان حماس هستن امروز در مقابل ساختمان وزارت دفاع اسرائیل تجمع کرده و خواستار بازگرداندن فوری دست کم 120 گروگان شدن. یکی از اونها مادر دختر جوانیه که به گروگان گرفته شده. این عکس دختر منه. اون یکی از 120 گروگانه. باید اونا رو برگردونن. نه فردا، نه پس فردا. الان دختر من باید مثل بقیه همسن و سالهاش تو خونه باشه. من نمیدونم حماس از اونها چی میخواد. حتی نمیتونم تصور کنم که اونها با بچه‌ها و عزیزانمون چه میکنن. دولت باید کنترل رو به دست بگیره و کسانی که روبوده شدن رو برگردونه. این موضوع غیر قابل مذاکره است. و شماری از فلسطینی‌هایی که از شروع حملات اسرائیل آواره شدند به مدرسه‌ای در شهر خان یونس در جنوب نوار غزه پناه بردند. خانواده‌ها با کودکانی که امید بازگشت به روال عادی زندگی رو دارن. من میخوام جنگ تموم بشه، به خونه برگردم، درس بخونم و مثل مردم عادی زندگی کنم. این یک تراژدیه. نه آب داریم و نه برق. من گرسنه هستم و هیچ پولی هم ندارم. این که دیگه زندگی کردن نیست. ما فقط به نظر زندگی میکنیم. میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل سیاسی اسرائیل اینجا در اورشلیم با ماست. خیلی ممنونم که تشریف آوردید اینجا از تل آویو. خیلی شباهت‌های زیادی آدم می‌بینه بین نحوهی که حماس حکمرانی میکنه در نوار غزه و جمهوری اسلامی، اینطور نیست؟ واقعا متاسفانه بله، با تأسف میگم یه همچین چیزیو. همونطور که میدونید من همیشه گفتم که این غیر ممکنه که 75 سال دو ملت با هم جنگ داشته باشن و فقط یه طرف مقصر باشه. ما هم اشتباه کردیم، فلسطینی هم اشتباه کردن، ولی حماس 17 از سال 2007 که 16 سال هستش که در حماس در غزه رو مسلط بوده، تقریبا دولت غیر رسمی بوده. چیکار کرده تو این 17 ساله؟ چیکار کرده؟ به جز دشمن تراشی مانند جمهوری اسلامی ایران، به جز دشمن تراشی، به جز سرکوب کردن مردم خودش. من نمیگم که تمام کارهای ما در اسرائیل درست بوده، ولی اونها هم میتونستن که از این فرصت استفاده بکنن. و یکی از دلایلی که من و خیلی از اسرائیلی‌ها حمایت کردیم از اینکه اسرائیل بیاد بیرون از غزه این بود که به مردم فلسطین یک فرصتی بدیم که اونها کشور خودشون رو در غزه اول شروع بکنن و هرچی بیشتر اونها ثبات داشته باشن و امنیت داشته باشن، ما هم داشته باشیم و بعد بتونیم توجیه بکنیم که اسرائیل از مناطق اشغالی دیگه تخلیه بکنه. ولی مثل جمهوری اسلامی ایران بعد از انقلاب 1357 چی کار کردن؟ به جز دشمن تراشی، به جز سرکوب مردم، به جز واقعا بهتون میگم اینی که یک روز خوش مردم ندیدن. کاملا مثل جمهوری اسلامی هستش. حماس نمیتونه بدون دشمن زندگی بکنه، چون یک گروه جهادی هستش. اینا جهادیایی هستن که میخوان بگن که ما جهادی اسلامی هستیم. اینا مدیریت اقتصاد، فساد، جنگ با فساد و مدرنیته و پیشرفت اقتصاد اینا براشون مهم نیستش، چون اینا در فلسفه اعتقادیشون وجود نداره. با تأسف میگم واقعا. خب فقط حماس از تشکیلات خودگردان فلسطینی هم اینجا هستش که بالاخره روابطی هم با اسرائیل داره، بالاخره تعامل وجود داره با اونها. چرا به نظرتون این اتفاقی که اینجا در کرانه غربی میفته و تشکیلات خودگردان با هر کم و کیفی بالاخره میتونه حکمرانی بکنه و یک صلح نسبی وجود داره، چرا در غزه نمیشد اتفاق بیفته؟ چون ببینید سازمان آزادی بخش فلسطین به رهبری آقای یاسر عرفات در سال 1988 واقعا تصمیم گرفت که با اسرائیل بیشتر گفتگو بکنه و آقای محمود عباس، به خصوص آقای محمود عباس واقعا میخواست روابط با ما خوب بکنه، بهبود ببخشه و همکاری اطلاعاتی و همکاری که نظامی که ما با سازمان آزادی بخش فلسطین داریم خیلی جان اسرائیلی‌ها رو نجات داده. ولی به نظر من یکی از اشتباهاتی که آقای نتانیاهو کرده در طول این سال این هستش که به جای اینکه آقای محمود عباس رو قوی بکنه که مردم فلسطین میگن که خب ما داریم همکاری میکنیم با اسرائیل، بالاخره یک ثمره مثبتی داریم، ایشون آقای عباس رو ضعیف کرد، شهرک‌سازی رو گسترده تر کرد و این یکی از بزرگترین اشتباهاتی که ما مرتکب شدیم. ولی با وجود این اشتباهات زندگی برای در کرانه باختری خیلی بهتر هستش تا زندگی برای فلسطینیان در نوار غزه. یه دلیل دیگرش هم این هستش که سازمان آزادی بخش فلسطین یک سازمان ملی‌گرا هستش،
سازمان حماس یک سازمان افراطی دینی هستش و ما میدونیم فرق بین دوتاشون که چقدر چی هستش. بالاخره بین دوتا دیکتاتوری همیشه بین ملیگرا و افراطی‌های دینی همیشه ملیگرا رو استفاده بکنید، چون اون بعد و اون خیلی بدتر و برای همین شرایط نسبتاً در کرانه باختری بهتر شد. نکته عجیبش اینه که در کرانه باختری حالا میشه این موضوع رو مطرح کرد که مناطقی هستش که اسرائیل از منظر بین‌المللی غیرقانونی رفته شهرک‌سازی کرده گرفته، ولی غزه رو که کامل در دست خود نیروهای محلی دادن. بله کاملا. ببینید چطور از اونجا رو که کامل در دست داشتن، عملاً اشغالی در داخلش وجود نداشت، نتونستن رابطه بهتری برقرار کنن؟ ببینید به خاطر دیدگاه حماس همیشه ما بس اعتقاد در 1357 متاسفانه قبل از انقلاب مردم ایران کتاب‌های آیت الله خمینی رو نخونده بودن، چون ساواک همه اونا رو قدغن کرده بود. متاسفانه مردم ما نمیدونستن که ایدئولوژیش چی هستش. ببینید ایدئولوژی میشه گفت سیستم اپراتینگ سیستم کامپیوتر شما فقط با اپلیکیشن هایی کار میکنه که منطبق هستش با ما. یعنی ایدئولوژی اینقدر مهمه. ایدئولوژی آیت الله خمینی چی بود؟ مردم نمیدونستن. مردم آیت الله خمینی راجع به دموکراسی در پاریس حرف میزد، نمیتونستن برن کتاباشو بخونن که ببینن این آقا مخالف انقلاب سفید بوده، مخالف این بوده که زمین به فقرا داده بشه که شاه میخواست این کارو بکنه، مخالف دادن رأی به زنان بوده، ولی الان داره راجع به دموکراسی حرف میزنه. چه جوری؟ خب مردم نمیدونستن که ولی ایدئولوژی حماس وقتی که دشمن شما به شما یه چیزی میگه آقای فرهزاد واسه گوش داد، چون بعضی وقتا ما به خودمون فریب میدیم میگیم نه اینا میشه گفتش که بیشتر الان عملگرا شدن، ولی در داخل کسایی که به خصوص افراطی هستن همیشه باید به ایدئولوژیشون گوش داد و این ایدئولوژی حماس هست. ایدئولوژی حماس این نیست که یک کشور هم اسلامی تأسیس بکنیم کنار اسرائیل هم اونا اقتصاد خوب داشت. ایدئولوژی حماس این هستش که باید کلیمی‌ها رو یا اخراج کرد یا کشت. این همیشه اینطور بوده. ما به خودمون فریب دادیم که نه اینا بعد از 17 سال عوض شدن. و این افراطی‌گرایی که گفتید به وجود آمده به گمانم با این قساوتی که الان در این هفته گذشته دیدیم دیگه راه بازگشتی هم وجود نداره. نه ببینید در اسرائیل خیلی آقای گانتس رو می‌بینید الان در نظرسنجی‌ها 41 از 41 کرسی برخوردار شده. ائتلاف آقای نتانیاهو که ضد صلح‌ترین و حتی عرب ستیز بود، اینا 64 تا کرسی گرفتن، الان افتاده به 42 تا در نظرسنجی‌ها. همین آقای گنتس قبلا خودش گفته بود که من حاضرم یک کشور فلسطین تأسیس بشه، حتی قسمت‌های همین شهر در اورشلیم ما بدیم به فلسطینی‌ها هر اسمی می‌خوان روش بذارن، میتونم بگم امپراتور فلسطین، برای من فرقی نمی‌کنه. بعد از این قتل عامی که شد ما چجوری میتونیم الان یه همچین کاریو بکنیم؟ چجوری میتونیم آقای فرهزاد؟ الان کیا شما تو کوچه پس کوچه ها یا تو خیابونه اسرائیل میتونید حتی از چپگرایان پیدا بکنید که بگی که من حاضرم کلید امنیت خانواده خودم رو بدم به اینها؟ متاسفانه من بایستی بگم، چون من همیشه به عنوان کسی که اقلیت بودم در ایران، من همیشه همدلی میکنم با اقلیت‌ها در کشورهای دیگه. من میخوام که فلسطینیا کشور خودشونو داشته باشن، ولی شما میتونید در این حال مظلوم باشید ولی رهبری شما فاسد باشه و ظالم باشه و با اون کارش به شما هم ظلم بکنه. مردم فلسطین حکایتشون همینه، مظلوم بودن، اونا هم اشتباه کردن ولی ظلم دیدن، ولی رهبریشون اینقدر فاسده و تبهکاره که فرصت داشتن یک کشور از اینا گرفتن. ولی اسرائیل که دست بالای اقتصادی، نظامی، سیاسی رو داره، چقدر مسئولیت به نظرتون داشت و داره که این نهادسازی ها رو اتفاقا برای فلسطینی ها یا انجام بده یا کمک بکنه که این نهادها ساخته بشن؟ ببینید در غزه ما نمیتونستیم آقای فرهزاد ما بهشون لوله آب میدادیم که مردم غزه آب آشامیدنی داشته باشن. خودشون فیلم گرفتن، لوله رو از زمین میکشن بیرون، باش موشک درست میکنن. اینها بدون جنگ نمیتونن زندگی بکنن. مگه ما خودمون نمیدونیم الان که سال 1982 صدام حسین با عربستان اومده بود؟ مقصودم حماس نیست، مقصودم اینه که یک آلترناتیو دیگری در روبروی فلسطینی ها می بود که از حماس به اون پناه می بردن.
سازمان آزادی بخش فلسطین هستش. ما آقای نتانیاهو ضعیفشون کرد، بعد رفت به قطریا گفت شما پول به حماس بدید که حماس سعی بکنه اونها رو معتدل‌تر بکنه و این کاملا اشتباهه. بعد یکی از نتایج این جنگ، بعد از این جنگ آقای فرزاد، ما درسمون رو یاد گرفتیم. متاسفانه میگم بعد از کشتار 1300 تا هموطنمون بایستی با سازمان آزادی بخش فلسطین با وجود اینکه یهودی ستیز هستش بینشون بایستی با اونا همکاری بکنیم و حماس دیگه بایستی تموم بشه به عنوان یک حزب در بین مردم فلسطین. مهیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل اینجا در اورشلیم، ممنونم از شما. در آمریکا نتایج یک نظرسنجی نشون میده اکثر مردم این کشور با آزادسازی 6 میلیارد دلار دارایی‌های ایران مخالفند. 43% از پرسش شوندگان به نشریه دیلی میل گفتن دولت بایدن نباید دارایی‌های جمهوری اسلامی را آزاد کنه. همکارم آرش علایی از مقابل کنگره آمریکا با ماست. آرش، اون اول که حرف از این شد که شاید این 6 میلیارد دلار رو دوباره مسدود بکنن، واکنش‌ها زیاد بود. الان به نظر میاد که دولت بایدن دوباره عقب نشینی کرده و تایید نکرد که این 6 میلیارد قرار مسدود بشه. بله، امروز البته من در داخل کنگره هستم، با اینکه روز شنبه است، درهای کنگره باز هست برای خبرنگاران. خبرها زیاد است در مورد ایران، در 3-4 دقیقه شاید نشود اونها رو خلاصه کرد. از همین نظرسنجی دیلی میل شروع کنیم. به نظر میاد روز سه‌شنبه گذشته این نظرسنجی انجام شده است و تا حالا تحلیل داده‌هاش طول کشیده است. از 1000 نفر آمریکایی پرسیده است دیلی میل آیا موافق آزادسازی دارایی‌های جمهوری اسلامی هستند. به 6 میلیارد دلار اشاره کرده. 43% گفتن خیر. تنها 28% گفتن بله. 29% گفتن که نمیدونن واقعا چه گزینه‌ای رو باید دولت بایدن انتخاب می‌کرده است. فشارها در کنگره آمریکا بر دولت بایدن بر سر 6 میلیارد دلار و بر سر خیلی از مسائل دیگه. فردا 6 میلیارد دلار حالا پولی بود که جمهوری اسلامی از کره جنوبی میگفتند که در واقع این طلب جمهوری اسلامی بوده است از کره جنوبی. صحبت این است که دولت بایدن از زمانی که آمده است نزدیک 50-60 میلیارد دلار اجازه داده است جمهوری اسلامی نفت بفروشد. این پول ها کجاست؟ اینها رو چجوری میشه جلوشو گرفت؟ چندین قانونگذار آمریکایی راجع بهش صحبت کردن، از سناتورهایی که راجع به اینکه بمباران کنن تأسیسات نفتی در جمهوری اسلامی رو صحبت کردن تا اینکه بخوان بلوکه کنن صادرات نفت ایران رو حداقل از طریق آبهای بین المللی. این هم گزینه دیگری بوده است که در کنگره راجع بهش صحبت می‌کنند. کنگره‌ای که مجلس نمایندگانش هنوز رئیس ندارد، 11 روز گذشته است. در پایان روز 12 ما فقط می‌دونیم آقای جیم جردن، نماینده‌ای که عضو فراکسیون آزادی بود، همون فراکسیونی که باعث کله پا شدن آقای کوین مکارتی شدند، فراکسیون آزادی که به شدت مخالف فرستادن جنگ افزار هست یا حداقل تا حدودی موافق این هست که بخواهند نظارت بیشتری داشته باشند بر بسته‌های دفاعی به اوکراین و به خاطر همین مثلا این داستان براشون ربط پیدا می‌کند به قضیه اسرائیل. زمزمه هایی وجود دارد در بین برخی از نمایندگان راستگرا، حداقل آقای مت گیتس و خانم بوبرت این رو تکرار کردن که بعضی از سلاح‌هایی که در دست تروریست‌های حماس پیدا شده است آمریکایی بوده است یا ساخت آمریکایی بوده است. اینکه چگونه این سلاح‌ها به دست اونا رسیده است سوال هست و بنابراین آقای جیم جردن اینکه بخواد انتخاب بشود به نظر میاد حداقل بدنه اصلی جمهوری خواهان با پاپس کشیدن استیو اسکالیس به این نتیجه رسیدن که راهی ندارن مگر اینکه واگذار کنن عنان ریاست رو به بخش راستگرای حزب جمهوری خواه و فعلا حالا مذاکرات و لابی کردن ها ادامه دارد. غیر از اون هم آقای چاک شومر، رهبر اکثریت مجلس سنا و بالاترین و عالیترین مقام آمریکایی کلیمی، قرار است هفته آینده روز دوشنبه سفر کند در رأس یک هیئتی از کنگره به اسرائیل برای حمایت از مردم اسرائیل و همچنین برای نظارت بر بحران پناهجویان و اینکه ساماندهی کنند وضع در واقع تخلیه پناهجویان از جنوب غزه به سمت مصر. میدونیم مصری ها بر اساس گزارش وال استریت جورنال امروز یک تبادلی قرار بود انجام بشه. بعضی از یهودیانی که مال کشورهای دیگه هستن، دو تابعیتی هستن، از طریق مرز رفح خارج شدن. مصری ها بر اساس گزارش ژورنال در آخرین لحظه اون رو بستند و گفتند تا وقتی از این بر هم کمک و آذوقه و دارو وارد غزه نشود حاضر نیستن که اجازه بدن که این دو تابعیتی ها که بعضی هاشون هم آمریکایی بودن بخواهند خارج شن.
و در نهایت هم اخباری که دارد میاد در مورد آمریکایی هایی که در اسرائیل گیر افتادن، وزارت خارجه آمریکا تا دیروز گفته بود بیش از 20,000 خانواده آمریکایی باشون تماس گرفتن به خاطر که عزیزانی اونجا دارن میخوان خارجش کنن. پروازها از تل آویو از فرودگاه بن گوریون به نظر میآید برای تخلیه آمریکایی ها آغاز شده است به آتن و از اونجا هم پروازهایی که شرکت‌های آمریکایی تدارک دیدند از آتن به نیوجرسی آمریکایی ها رو منتقل میکنن بدون اینکه هزینه ای از اونها بگیرن. به صورت مجانی الان دارن آمریکایی ها رو از اسرائیل تخلیه میکنن میارن به یونان و از یونان میارنشون به نیوجرسی همونجوری که گفتم. و بعد هم دومین بسته کمک های نظامی دولت بایدن هم به اسرائیل رسیده روز جمعه. آخرین چیزی که میدونیم این است که این کمک ها جزء بودجه 3.3 میلیارد دلاری بوده است که کنگره قبلا وضع کرده بوده، ولی الان بدون رئیس مجلس فعلا هر گونه صحبت کردنی در مورد لوایح بودجه دفاعی اسرائیل بی نتیجه خواهد ماند. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. در لحظات گذشته در نزدیکی بلندی‌های جولان صدای آژیر خطر شنیده شده. میدونید که در 2-3 روز گذشته چندین بار از سمت سوریه هم راکت پرانی شده. 2 منطقه نزدیک نوار غزه هم در جنوب اسرائیل به ساکنانشون هشدار دادن که این احتمال وجود داره که رخنه‌ای دوباره از نوار غزه به مناطق جنوبی اسرائیل صورت گرفته. اینجا در اورشلیم منشه امیر، کارشناس مسائل اسرائیل، به ما دوباره پیوسته. ممنونم. تقریبا هر شب مزاحم شما میشیم. ممنونم که تشریف آوردید. با این تازه ترین ها شروع بکنیم. در جنوب اسرائیل به ساکنان 2 منطقه هشدار دادن که دوباره ممکنه رخنه‌ای صورت گرفته باشه. در بلندی‌های جولان هم صدای آژیر شنیده شده. بله، ببینید در حالی که ما در انتظاریم که در ساعات آینده یا نصف شب یا 4 صبح حمله زمینی آغاز بشه و من بعداً توضیح خواهم داد که چرا به تعویق افتاد، حملات موشک‌پرانی حماس و جهاد اسلامی با همان شتاب و گسترش پیشین هنوز ادامه داره. یعنی اینکه بمباران‌های سنگین اسرائیلی نتونسته که این موشک‌پرانی ها رو متوقف بکنه و به پایگاه پرتابش آسیب برسونه. این رو باید بررسی بکنن که چرا این اتفاق افتاده. به هر حال الان با توجه به اطلاعاتی که از رزمندگان فلسطینی گرفته شده که اعترافاتی کردن و اطلاعاتی دادن، ارتش اسرائیل در جریان حمله خودش الان یک تغییراتی رو ایجاد کرده، هدف‌های تازه‌ای رو مشخص کرده که بتونه با تاثیرگذاری بیشتری اون نقاط رو ویران بکنه. اسرائیل چشم دوخته به آنچه که در شمال کشور میگذره. همونطور که شما اشاره کردید عملیات ایذایی حزب الله ادامه داره. هدف سفر آقای حسین امیرعبداللهیان به بیروت و گفتگوهایی که انجام داد این بود که یک نوع توافق و همکاری و اطاعت بین حزب الله و حماس و جهاد اسلامی که اونا هم در جنوب لبنان مستقر هستن ایجاد بکنه که حماس و جهاد اسلامی خودسرانه به عملیاتی دست نزنن که حزب الله لبنان هم ناچار بشه دخالت بکنه و جنگی اتفاق بیفته که قابل جلوگیری نخواهد بود. گفته دستشون رو ماشه است. چقدر فکر میکنید که واقعا جمهوری اسلامی حاضر هزینه سیاسی و مخاطره نظامی این قدری رو برای خودش بخره که حزب الله لبنان رو وارد نزاع بکنه؟ ببینید تمام ملاحظاتی رو که در نظر بگیرید حکومت ایران به سودش نیست که وارد جنگ بشه. میترسه به زیانش تمام خواهد شد. دو ناوگان دریایی آمریکا رو فراموش نکنید. حضور نیروهای آمریکایی در حوزه خلیج فارس ولی اگر حماس رو اسرائیل بتونه به شکل قابل توجهی ضعیف یا نابود بکنه، بعد جمهوری اسلامی در موقعیت دشواری در مقابل متحدانش قرار میگیره، نه جلوی حزب الله، جلوی حماس. این ببینید حکومت ایران هدفهای خودش رو دنبال میکنه. اگر هم اولا حماس نابود نخواهد شد. حماس رو باید تضعیف بکنن و از قدرت بیاندازن.
این امکان پذیره ولی معلوم نیست، آسون نیست که اجرا بشه. اگر حماس قربانی بشه حکومت ایران ترکش خواهد کرد، تلاش خواهد کرد که به شیوه های دیگری دوباره نیروهایی رو در این منطقه برپا بکنه که بسیار دشوار خواهد بود. به هر حال حکومت ایران در حال حاضر مایل به وارد شدن به جنگ نیست. هشدار دولت اسرائیل هشدار بسیار جدی بوده که اگر حزب الله از لبنان حمله بکنه لبنان به عصر حجر باز خواهد گشت. این تهدید بسیار جدیه و حزب الله هم جدی میگیره. مشکل در این است که مبادا حماس و جهاد اسلامی که در جنوب لبنان مستقر هستند به عملیات خودسرانه دست بزنن و این هدف اصلی سفر امیر عبداللهیان به اونجا بود. اسرائیل در ساعات آینده انتظار میره که حملش رو شروع بکنه. تصور این است که حمله با تانک نخواهد بود به خاطر مینگذاری‌های سنگینی که انجام شده، به خاطر کمینگاه‌هایی رو که حماس ترتیب داده، RPG که در اختیار داره و فاجعه‌ای که 16-17 سال پیش در جنگ دوم با حزب الله در لبنان رخ داد که اسرائیل تانک‌های زیادی رو از دست داد. الان احتمالاً برنامه این است که اول نیروهای زمینی وارد منطقه بشن، پیش برن، زمین ها رو پاک بکنن، کمینگاه ها رو بزنن، بالگردها عملیات نظامی گسترده رو در شناسایی و انهدام کمینگاه ها انجام بدن و اون موقع است که تانک ها وارد خواهند شد. سخن از این است که آیا اسرائیل میخواد وارد غزه بشه و بمونه اونجا یا عملیاتی رو انجام بده و برگرده. به احتمال بسیار زیاد اسرائیل نخواهد موند اونجا و سعی خواهد کرد که در یک نقطه محدودی، یعنی شهر غزه و بخش شمالی نوار غزه، عملیاتی رو انجام بده، پاکسازی بکنه. اگر این پاکسازی موفق باشه اسرائیل عقب نشینی خواهد کرد، ولی همه میگویند که ما باید خودمون رو آماده بکنیم که این نبردها یک هفته، 2 هفته و حتی 1 ماه و بیشتر ادامه پیدا کنه. ممنونم از شما منشه امیر، کارشناس مسائل اسرائیل اینجا در اورشلیم با ما. ممنونم از شما که پوشش ویژه ما رو از اسرائیل در این هفته دنبال کردید. پوشش ویژه ما در روزهای پیش رو هم همچنان ادامه خواهد داشت و همینطور در چند دقیقه آینده دوباره برخواهیم گشت. اما فعلا برنامه رو با تصاویری زنده از بیمارستانی در خان یونس در نوار غزه به پایان می‌بریم.